بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره استراکچر میخوانیم و یک مثال در آن کار میکنیم که موضوع اول چپتر ششم می باشد. پس میخوانیم که what are structures. structure چی می باشد؟ در زبان سی structure یک user defined data type می باشد. user defined data type به این معنی که مانند end، کرکتر، دبل، فلوت وغیره وغیره یک نوعی از دیتا تایپ می باشد، ولی end، دبل مانند استراکچر نمی باشد. استراکچر که از خود یوزر و یا خود کسی که کد میکنه آنها استفاده میکنن، آنها خودش برای خود میسازند. کار آن چی می باشد؟ To combine different data types of data under a single name، که بسیاری و یا چندین از دیگر دیتا تایپ ها را مجموعه بگیرد و یا یک جا بسازد تحت یک اسم و آن را به استراکچر معرفی کند. چه قسم؟ وقتی ما مثلا یک نفر را مثلا یک فرد را میگیریم، مشخصاتش را جمع آوری میکنیم همه را، و یا هم در یک مکتب و یا یک دانشگاه میریم و در آنجا ما دیتای خود را فیل میکنیم. پس در بیکگراند آن دیتا را که ما پر میکنیم تحت یک اسم می باشد، تحت یک استراکچر. پس مثلا ما میگیریم person info یا student info یا student information و بعدا میآید اسمش می باشد. اسمش از کدام تایپ می باشد؟ از کرکتر می باشد و استرینگ در آن استور می شود. مثلا ایج را می گیرد که سن سالش چقدر می باشد، آن می باشد از انت، و همچنان مثلا قدش را اگر می گیرد آن می باشد از فلوت و یا دبل، دیتا تایپ فلوت. پس این چندین نوع دیتا ها را جمع آوری می کند تحت یک اسم. پس هر وقت ما آن را کال می کنیم و یا دانه دانه هر یکی را جداگانه کال می کنیم، پس ما آن را توسط بعضی از متدها، بعضی از طریقه ها ما آن را کال کرده می توانیم. It is used to group variables of different data types which can be accessed as a single unit. خب ما همیالی خواندیم که ما می توانیم وریبل های مختلف را مثلا از دیتا تایپ مختلف وریبل ها در آن داشته باشیم که تحت یک یونیت می باشه. یا که یونیت یعنی چندین. خب در نظامی اگر ما شنیده باشیم که یک یونیت عبارت از 11 نفر می باشه، 13 نفر می باشه، 17 نفر می باشه، 6 نفر می باشه، 9 نفر می باشه، اینی قسم در اینجا هم یونیت و یا سینگل یونیت به همان استفاده شده که تحت یک یونیت، تحت یک رهبری چقدر دیگر دیتا ها که ما باشد آن را ما وریبل معرفی کرده می توانیم در آن. This makes it easier to organize and work with related data. خب این برای ما یک فسیلیتی میتهد، یک منظم میسازد تا ما بتانیم یک دیتای که با هم ربط داره و یا هم اگر دیتایی که از یک نفر باشه، پس ما میتونیم براحتی همه دیتای یک نفر را اکسس کنیم و یا هم منیج کنیم و یا هم در آن کار کنیم. Structures are especially useful when dealing with complex data. خب structure در بسیاری اوقات برای ما بسیار مهم می باشد در مواقعی که ما از کمپلکس دیتای مغلق و یا دیتای زیاد تا ما آن را چی کنیم؟ require multiple attributes or properties. ما بسیاری از پراپرتی ها داشته می باشیم تا به هر یک آن ما وریبل مختلف دیتا تایپ داشته می باشیم و آن را تحت یک یونیت می گیریم. خب پس using structures we can create custom data types to represent entities with distinct characteristics. For example, a structure can be defined to store information about person with attributes such as name, age, address. This versatility makes structures a fundamental concept of C programming, enabling the creation of organized and maintainable code. خب این را ما
کم بیشتر من برایتان گفتم که مثال دادم تا ما بتوانیم این دیتا از نوع دیتا ها را ما در یکی از تحت یکی از یونت در آن نگهداری کرده بتانیم و بعداً آن را می توانیم گفته که بسیار در پروگرام ما یک استراکچر را می سازد تا ما می توانیم به طور منظم آن را از آن استفاده کنیم و یا آن را ما دیده بتوانیم هر جا که از آن استفاده می کنیم. Declaring and defining structures. خب ما خواهدیم که به چی میگوید ولی در اینجا ما فقط declare میکنیم. To declare a structure, the struct keyword is used. قبل از اسمش ما struct را استفاده میکنیم followed by the structure name. بعد از آن اسمش و definition of its members within curly braces و بعدا در curly braces هر قدر دیتا باشه ما توسط members آن را به این معنی که ما با آن وریبل نمیگیم، دیتا نمیگیم، ولی در کل ما با آن ممبر صدا میکنیم و بعد از آن که ما به هر یک اسم دادیم به وریبل ها و دیتا هایش را پر کردیم، پس بعدا ما میریم چی میکنیم؟ آن را اکسس کرده میتونیم. پس چه قسم وریبل که ما در آن جابجا میکنیم از هر نوع باشه فرق نمیکنه در این صورت، چون ما یک استراکچر جور کردیم. After declaring a structure, variables of that type can be defined so that memory is allocated for the structure. خب هر نوع دیتای را که ما در اینجا مثلا اگر در اینجا ما از وریبل نیم توسط کاراکتر معرفی کردیم، پس بعدا ما چی کنیم؟ از کاراکتر استفاده کنیم برای همین. ولی اگر از انت استفاده کنیم باید ما یک عدد را استفاده کنیم و یا هم پاس کنیم به همین تا بعد ما memory allocate در structure را درست دیفاین کرده باشیم و برای ما جواب درست بدهد، error free باشد. پس میریم به IDE و این مثال را کار میکنیم که چه قسم ما میتوانیم یک استراکچر را دکلیر کنیم و بعد از آن چه قسم ما در آن دیتا پاس میکنیم و همچنان اکسس میکنیم. در اینجا قبل از این که ما در مین یک چیز نوشته کنیم میریم یک استراکچر را معرفی میکنیم توسط struct. خب و بعد از آن اسمش را میگیریم person و یا هم student و یا هم هر چی که ما داریم و در اینجا ما میگیریم مثلا برای اسم ما کاراکتر میگیریم، کاراکتر نیم و توسط string چقدر باید باشه؟ 50 از 50 بیشتر نباشد و میاییم توسط end age را معرفی میکنیم و همچنان توسط float از چی معرفی میکنیم؟ از height را بگیریم و در height باید هر قدر که height آن باشه برای ما معرفی کند. بعد از آن وقتی میاییم در اینجا از همه اول ما چی میکنیم؟ همین structure را ما میگیریم struct. بعد از struct اسم همان را میگیریم struct person و حالی چی میکنیم؟ یک اسم به طور وریبل اینجا ما استفاده میکنیم تا ما بتوانیم از آن اسم توسط آن اسم ما همین struct person را کال کرده بریم. پس نوشته میکنیم person 1. بعد از person 1 ما میایم همه دیتایی که در اینجا موجود است من میخواهم که هر یک آن را بفرستم در اینجا. پس نوشته میکنم person 1 dot name. خب البته ما person 1 را بگیریم توسط str copy cpy چی کنیم؟ بفرستیم، چون ما کاپی میکنیم درست. پس وقتی کاپی میکنیم باید چی شود؟ حالا اینجا اسم را مثلا ما میگیریم x9. خب
x9 کد تک. بعد از آن ما چی میکنم؟ به خاطر age ما بازم نوشته میکنیم person1.age مساوی و 24 و بعد از آن ما باز هم داریم height. در height چی نوشته میکنیم؟ بازم ما person1 میگیریم دات و بعد از دات چی میکنیم؟ height. خب میبینیم که کامپایلر همراه ما کمک میکند. پس height را استفاده میکنیم و مساوی میتیم با یک، البته در سانتی متر ما میگیریم. پس نوشته میکنیم 170 هر چی 70. خب بعد از این که ما این را نوشته کردیم پس چی میشود؟ استور میشود. ولی وقتی ما بخواهیم آن را پرینت کنیم پس میاییم دیتایی که در آن میباشد ما توسط همین پرینتش کنیم. قبل از پرینت کردن باید یک چیز را اضافه کنیم، چون ما از اشاری استفاده کردیم. پس 170.6 اینجا که وقتی آمدیم نوشته میکنیم printf و بعد از printf نوشته میکنیم the name and the name of person is و نوشته میکنیم person. خب برای string ما چی داشتیم؟ percent s و بعد از کامه نوشته میکنیم person 1 dot name. خب این میشود برای اسم همان نفر. در اینجا نوشته میکنیم \n و همین را دوبار دیگه کپی میکنیم. برای name ما چی میگیریم؟ age و ما میگیریم age و در اینجا فارمت اسپسیفایر آن را میگیریم تغییر میدیم به چی؟ به d، چون end چی میباشد؟ d میباشد. و برای float ما داشته میباشیم چی؟ f. ولی قبل از آن که ما f نوشته کنیم نوشته میکنیم f اشاریه 2 فقط بار ما 2 عدد اشاری نشان بدهد. پس نوشته میکنیم این را هم این بار چی میکنیم؟ کت میکنیم و height، البته height of person HEIGHT. بعد از کنترل S ما کد خود را رن میکنیم و منتظر یک سی فایل میباشیم. همین که یک سی فایل ساخته شد برای ما جواب میدهد و میبینیم که چی جواب برای ما میدهد. ما دیدیم ما چی کردیم در استراکچر خود از چی چیزها استفاده کردیم. یکی نیم را استفاده کردیم، یکی ایج را استفاده کردیم و همچنان هایت را استفاده کردیم که هر سه آنها از مختلف دیتا تایپ می باشد. ولی ما وقتی کال کردیم تحت یک اسم کال کردیم، تحت همان یک یونت بود، همان یونتی که در استراکچر ما اسم آن را چی داده بودیم؟ پرسن. پس به این ترتیب ما می توانیم یک استراکچر را معرفی کنیم و بعداً از آن استفاده کنیم هر جا که ما خواسته باشیم. پس این بود درس امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.